برای کیلو چنده؟ چیش مشخصه سر جه لیباسا لیباس چنده؟ کیلوی 170 از بالی نرید از تولید به مصرف فرنگی به افتاد رفت نداشت به یه سال بریم اون داشت میرفت خودش اول میدم همین سندگاتی رو داشت سر میکنم باشه آمانم جناب بودن امورامین چرده باش امورامین چرده کیلو 200 ماجد در بنا و مسئول بیاره زورت بیاره سلام سلام خودمون ای بردم حالم داره بد میشه مرسی
دختر تازه میوه تازه بالا سر بده من هواری شواری کتاب درجه که میخوایی سرده حکومه الان باید 234 تومن بده. اینا چند بودن؟ این یارو اومد دادم رسیدم شد من بار بعد نمیدم که هفته ببر بدم سوز ببین نگاه کنید یکی بخواه یکی ببری الان از ما ببری یعنی من زنگی نزدم. من امام زمانم اینجا دارم قیمت قدیم بدم قربان نه نه داشت پاکت پول
همون قهوه‌ای باشه. میاد و میره. شما یه نفر برد اونم تمام قهوه‌ای. شده؟ 250 زورم خرید